تعداد خیلی کمی شهرهای خارق‌العاده و استثنایی در جهان وجود دارند که هر کدوم به یه دلیل خاصی مشهورن. برخی به دلیل وسعت و جمعیت خیلی زیاد، برخی به دلیل زیبایی مناظر طبیعیشون و یا بعضی هم به دلیل معماری باور نکردنیشون، چه از نوع مدرن و چه قرون وسطایی. و مشخصی که هر مدل از شهرهای شگفت‌انگیز سالانه میلیون‌ها گردشگر رو به خودشون جذب میکنن. اما آیا میدونستین مکان‌هایی هم وجود دارن که یه سری ویژگی‌های به شدت افراطی و خاص دارن که باعث میشن مردم ترجیح بدن از اونا دوری کنن؟ مثلا شهرهای وجود دارن که اونقدر خطرناکن که تقریباً در مرز ناامنی هستن و بعد از تماشای این ویدیو حتی ممکن احساس کنید که سازندگان اونا مشکل فکری و یا روحی روانی جدی داشتن. اما به هر حال همچین شرایطی وجود دارن و تو این ویدیو قراره با چند مورد از باور نکردنی ترین هاشون آشنا بشیم. پس حتما این ویدیو رو تا انتها ببینید و اگر از این سفر هیجان انگیز لذت بردین لطفاً با یه لایک از ویدیو حمایت کنید. خب شروع میکنیم. خانه‌های معلق کوئنکا در اسپانیا. این خونه‌ها که کاساس کولگاداس یا خانه‌های آویزان هم گفته میشن در کوئنکای اسپانیا قرار دارند. اینجا یه مجموعه ساختمانی مسکونی به جا مونده از دورانی از تاریخه که خونه‌های این چنینی در منطقه معمول بوده، مخصوصاً در امتداد مرز شرقی این شهر تاریخی که ثبت میراث جهانی یونسکو هم شده. این منطقه در نزدیکی دره رودخانه هوئکار واقع شده و در تصویر میتونید ببینید که تنها تعداد کمی از این خونه‌ها پابرجا باقی موندن. این خونه‌ها در دهه‌های گذشته برخیشون تغییر کاربری دادن که اکثراً به مؤسسات و سازمان‌های مختلفی تبدیل شدن و البته یکی از اونها به عنوان رستوران مورد استفاده قرار گرفته و در حالی که یکی دیگرشون به موزه هنرهای انتزاعی اسپانیا تبدیل شده. هرچند محبوب ترین این ساختمان‌ها یک گروه از 3 ساختمانه که بالکن‌های چوبی دارن. اون چی که عجیبه اینه که حتی امروزه هم هدف واقعی از ساخت این خانه‌های معلق ناشناخته و یه راز باقی مونده. به گفته کارشناسان تاریخچه وجود اینها بر اساس اسناد به قرن 15 میلادی برمیگرده، اما چندین بار بازسازی شدن که آخرین بار در دهه 1920 اتفاق افتاده. این شهر کوچیک با خانه‌های عصرآمیز یه مقصد ضروری و ارزشمند برای مسافرانیه که به دنبال درک جنبه‌های عجیب و غریب معماری تاریخی هستند. ونیز در ایتالیا. ایتالیا مکانی محبوب برای ساخت شهرهای خطرناک به نظر میرسه. ونیز یکی از مقاصد فوق‌العاده محبوب توریستی در جهان تونسته در لیست ما قرار بگیره. علیرغم زیباییش و تجربه رمانتیک سوار شدن در تاکسی قایقی شهر همراه با آواز خوندن قایقران‌ها، ونیز یه شهر کامل بی‌نقص نیست. این شهر همیشه در معرض خطر سیل بوده و در اون از کانال‌های آب به عنوان راه استفاده میشه. بنابراین جزر و مطاب و بادهای شدید میتونه باعث بالا اومدن سطح آب بشه که ممکنه به ساختمان‌ها و سازه‌های شهر آسیب برسونه. اخیراً در سال 2019 در یک سیل شدید و رسیدن سطح آب به بالاترین مقدارش در 50 سال گذشته، چیزی در حدود 90% شهر ونیز به زیر آب رفت. متاسفانه کار برای ساخت سیلبندهای شهر که از دهه 1980 شروع شده هنوز تموم نشده. مشکل دیگه‌ای که ونیز با اون روبروه غرق شدنه، درست مثل جاکارتا. این شهر به دلایل مختلف مثل بالا آمدن سطح دریا، فرسایش ساحلی، پمپاژ آب‌های زیرزمینی که باعث فرونشست شهر میشه، سالانه حدوداً 2 سانتیمتر غرق میشه. علاوه بر اون آلودگی و خسارات ناشی از کشتی‌های کروز عظیم که از داخل شهر عبور میکنن هم بسیار زیاده. هرچند این مورد از سال 2021 ممنوع شده. احتمالاً چند قرنی طول میکشه که از ونیز هم مثل شهر افسانه‌ای زیر آب رفته آتلانتیس یاد بشه. کاستل فولیت دلا روکا در اسپانیا. این دهکده بر روی یه نوار باریک از سنگ بازالت در کاتالونیای اسپانیا ساخته شده. حدوداً 50 متر ارتفاعشه، اما فقط به اندازه 2 خونه عرض داره.
که از تلاقی دو رودخانه فلوویا و تورونل شکل گرفته و طولی هم در حدود 1 کیلومتر داره و در نهایت مساحتی کمتر از 67 صدم کیلومتر مربع داره. این سکونتگاه منحصر به فرد و زیبا به لطف اثر فرسایشی رودخانه‌ها بر روی بقایای گدازه‌های فوران‌های آتشفشانی قدیمی هزاران سال پیش ایجاد شده که به مرور اون رو شکل دادن و خونه‌های اون هم از سنگ‌های آتشفشانی ساخته شدن. این دهکده که بخش عمده‌اش در قرون وسطا ساخته شده، میدون‌ها و خیابون‌های تاریک و باریکی داره. اینجا به دلیل موقعیت طبیعی مناسبش ارزش استراتژیک بالایی برای اهداف دفاعی داره. علیرغم اینکه یکی از کوچکترین روستاهای اسپانیاست، هنوزم ساکنان خوشحال و راضی داره که در اون زندگی میکنن. کلیسای سن سالوادور در یک طرف صخره قرار داره و قدمتش مثل خیلی از سازه‌های دیگه منطقه به قرن 13 میلادی برمیگرده. یه بخش نسبتاً مدرن اون هم استخراج شنا و امکانات رفاهی جالب دیگه‌ای داره که فعالیت‌های تفریح سرگرمی مختلفی رو هم به ساکنان و هم به گردشگران ارائه میده. موقعیت خطرناک و اسرار پیرامون این روستا اون رو به یه مکان کاملا محبوب در اسپانیا تبدیل کرده که سوژه عکس‌های بسیاری هم شده. ستنیل د لاس بودگاس در اسپانیا. این شهر در داخل یه صخره عظیم بیرون زده و معلق ساخته شده. این مکان شگفت‌انگیز و فوق‌العاده زیبا که بر اساس سرشماری سال 2005 3016 نفر جمعیت داره، در استان کادیز اسپانیا واقع شده و در امتداد یک تنگه رودخانه‌ای باریک ساخته شده. بسیاری از خونه‌های این شهر با وسعت دادن و بزرگ کردن غارهای طبیعی و یا در زیر برآمدگی‌های موجود در صخره و با اضافه کردن دیوار ساخته شدن. این صخره‌ها در طول سال سایه ایجاد می‌کنند و البته همیشه این احتمال وجود داره که این سقف فرو بریزه و چندین تن سنگ رو ناگهان پایین بیاره. اما با این حال با توجه به ساختار صخره این مکان کاملا امن به نظر میرسه. این شهر صخره‌ای به کیفیت عالی غذاهاش هم معروفه. خصوصا غذاها و محصولات گوشتی و شیرینی‌هاش بسیار معروفن و کافه‌ها و رستوران‌های اینجا بهترینا در منطقه محسوب میشن. یانجین در چین. یانجین به عنوان باریک‌ترین کلان شهر جهان در نظر گرفته میشه. این شهر در امتداد رودخانه نانگسی ساخته شده. با رودخانه‌ای که از وسط اون عبور میکنه، این شهر از دو طرف توسط کوههای استان یونان احاطه شده و این تعریف دقیق شهریه که به معنای واقعی کلمه در لبه ساخته شده. شهر کاملا مثل یک ساندویچه که دو طرف شهر نشون دهنده نون این ساندویچ و رودخانه وسط هم حکم مواد داخلش رو داره. عرض این شهر در باریک‌ترین نقطه حدوداً 39 متر و در عریض‌ترین نقطه حدوداً 300 متره. نکته عجیب در مورد این شهر کمبود پله. برای شهری که در دو طرف یک رودخانه ساخته شده، نبود پل‌های کافی برای حمل و نقل و جابجایی تعجب آوره. خونه‌های این شهر بر روی ستون‌های ساده ساخته شدن که از تخریب شدن اونها در هنگام بالا آمدن سطح آب در فصول سیلخیز محافظت میکنند. علیرغم اقدامات احتیاطی و پیشگیرانه، زندگی در اینجا باید دلهره‌آور باشه، به خاطر ترس دائمی از سقوط محتمل خونه‌ها از لبه صخره و یا کنده و برده شدن توسط جریان‌های سیل. ساخت سازهای غیر متعارف به علاوه دور افتاده بودن شهر مانع رشد اقتصادی اون شده. با وجود این چالش‌ها، مردم محلی همچنان مقاوم موندن و به زندگی در اینجا ادامه دادن. به گفته خودشون اونا هرگز به زندگی در جای دیگه فکر نمی‌کنن و این وابستگی شدید اونها به زادگاه منحصر به فردشون رو نشون میده. خب اینم چند تا از خاص‌ترین و ترسناک‌ترین شهرهای جهان. امیدوارم که از دیدنش لذت برده باشیم. کدوم مورد برای شما از همه جذاب‌تر بود؟ نظرتون رو برام بنویسین. لایک ویدیو و سابسکرایب کانالم فراموش نشه. با آرزوی دانش روزافزون.